سومین ولاگمون از جزیره بالی خوش اومدید. توی این ولاگ میخوایم ببریمتون به شرق این جزیره سرسبز و زیبا. الان هم وسط جنگل هستیم در کنار این رودخونه خروشان و کلی هم داره همینجوری بارون به سر صورتمون میزنه. اگه ولاگای قبلی از جنوب و مرکز بالی رو ندیدین پیشنهاد میکنم ببینید. حالا این دفعه اومدیم سمت شرق که معروفه به این خونه های درختی بامبوییش و همچنین رفتینگش لابلای شالیزارای برنج و جنگلای بارونی بسیار سرسبز که میخوایم کامل توی این ولاگ شما رو با این نواحی آشنا کنیم. بزن بریم. رسیدیم به هتلمون وسط جنگل به نام هاید اوت بالی توی شرق جزیره بالی. چقدر خفنه. کلبه های بامبوییش هر کدوم یه اسم. رسیدیم به کلبه چوبیمون. کلبه بی هایو رو گرفتیم. So this is beehive, right? کندوی اصل 2 طبقه. تاب داریم، جکوزی داریم. جکوزی که فکر کنم استخر کوچولوه. کنار رودخونه. اوه چقدر خوشگله. خواستم بهتون دستشویشو نشون بدم. خیلی باحاله. دستشویش هم وسط جنگله. در و اینا که اصلا نداره. نگاه اینجاست. اینجا قسمت دستشویشه و اینجا هم که همه چی برای مسواک و صابون و اینجور چیزا رو گذاشتن. آره این حمومشه. اوه حمومش اینه. خیلی باحاله. آره اینجا حمومشه که دیگه صاف میاد داخل پذیرایی و اونجا تابشه و خیلی خوبه. خیلی باحاله. اصلا قشنگ خود خونه درختی خونه بامبویی وسط جنگل. بعدم وصل می‌کنیم به اسپیکر و آهنگ توپ هم میذاریم دیگه قشنگ با صفاتر هم بشه. اینجا رو هم بهتون نشون بدم و بریم طبقه بالا. اینجا جاییه که میتونیم مثلا حالت استراحتگاه دیگه وسط جنگلیه که بشینی و قشنگ صدای رودخونه رو بشنوی. خب طبقه بالاش هم یه اتاق خواب اصلی مونه که شیشه داره و از این نتا برای که پشه نخورتمون. اینم از تخت خوابمون، تخت خواب گردالو. اینجا نگاه کنین اینجا میزاش هم حالت برگ داره. قشنگ همه چی اینجا حالت طبیعی داره. سعی کردن یه جوری خونه درختیش بکنن که قشنگ حس کنی وسط جنگل خوابیدی و صدای رودخونه و اینا که اصلا فوق العاده است. حسشو چندین برابر میکنه. همه چی قشنگ فقط چوبه و حالا یکم هم شیشه. آره و امیدوارم که پشه ها نخورتمون. اینش دیگه ریسکه ولی خوبه یه چیز بزرگ ضد پشه برامون گذاشتن که قشنگ کل بدنمون رو بپوشه. شستشو کنیم. حالا ببین حسین یه چیزی پیدا کرده که دیگه اگه هر کسی اینجا باشه نزدیک ما امشب جمع میکنه میره. خیلی هم اتفاقا استعداد دارم. نگاه کن. انگار داره میخ میکوبه. به نظرم حسین هنوز کشف نشده با این استعداده. اینو ببین. We wish you a wonderful stay Miss Nika. منم که هیچی دیگه. دارم که نخود. تو بادون زمینی تو بخور. آقا اینجا برامون یه نامه گذاشته بودن که راجع به این شرق جزیره بالی داره صحبت میکنه. گفتش که ما این جعبه رو برای کادو برای شما گذاشتیم که درش رو باز بکنید. داخلش دو تا سکه است. یه سبده که با از بامبو درست شده. گفت اینو میتونین ببرین خونه حتی برای خودتون به عنوان یادگاری. اینم گفتش که کلید زندگانی ماست. یه برنجه. آره. کجاش برنجه؟ نمیدونم. شاید کیسه برنجه. بزنم ببینم. 3 دونه سکه گذاشته که اینا سکه های قدیم بالیه. اینا واحد پولشون بوده. الان برای مثلا عروسی و تبرک و اینجور چیزا استفادهش میکنن. بعد اینا هم به ما یادگاری دادن که ببریم خونه. بذار ببینم قشنگ چه شکلیه.
آخه چقدر قشنگه. ما هی داریم چیزای مختلف اینجا کشف میکنیم. 3 تا هم عود بهمون دادن که البته بعد میان ببینیم کجا بعد اینو روشنش کنیم. دیگه اینجا چیه که دفتر خاطرم داره، میتونی مثلا بنویسی که از کدوم کشوری و مثلا اینو حتی خرچنگ قورباغه مثلا چند روز موندی، چی شد، تجربه چطور بوده. چه باحال. ببینیم از کجا اومده بودن مردم. این از یوتا آمریکا اومده. ببینیم ایرانی پیدا میکنیم. توماس و لورن از جورجیا آمریکا. ویلیو لورا از هند یکی اومده، با ماشین بنز اومده. نریمان هم اومده. نریمان از تایلند. اینم که کالیفرنیا آمریکا، سانتا کروز. کالیفرنیا آمریکا. فرزاد علیرضایی اینستاگرامش هم نوشته فرزی _ از لاس وگاس. از لاس وگاس. خب چرا ننوشته ایرانیه؟ خطاب به مهمونای آینده بی‌هایو، این نامه برای شماست. اول از همه تبریک میگم که تونستین بیاین اینجا. میگه اگه یه لحظه با خودتون بشین فکر کنین ببینین چقدر خفنه که الان توی یه همچین جای منحصر به فردی هستیم. چقدر احساس خوشحالی و خوششانسی می‌کنیم که الان میتونیم اینجا باشیم. ما برای اولین بار اومدیم بالی و اینجا نامزد کردیم و در حقیقت من اینو برنامه‌ریزی کردم که اینجا خواستگاری کنم. میگه تو در دروازه بهشت خواستگاری کردم. گیتس آف هیون همون دروازه بهشت هست که فردا می‌خوایم بریم اونجا خواستگاری کردم. آخه فرزاد جون مبارکه، خیلی جای قشنگی خواستگاری کردی، ولی از این به بعد بنویس که ایرانی هستی. آره تبریک میگم فرزاد جون. یا حالا ما بنویسیم. اولین ایرانی هایداد بالی میشیم فکر کنم. نه از میشیگان آمریکا، اکثرا از آمریکا اومدن. خیلی خوب. به فارسی بنویس هیچکی نتونه بخونه. میخوای فارسی بنویسی هیچکی نتونه بخونه. جفتشو مینویسیم با ترنسلیشن. خب ما هم اینجا خاطرمون رو نوشتیم. در واقع من نوشتیم یه فارسی شو که سلام دوستان عزیز ایرانی که اومدیم بالا. این خونه جنگلی رو از طریق اینستاگرام پیدا کردیم و فوق العاده باش کیف کردیم و تا دیدیمش تمام پشمامون ریخت. امیدواریم به شما هم کلی خوش بگذره. و دیگه اینجا هم که پیج اینستا و یوتیوبمون رو گذاشتیم و اینجا هم دیگه همون رو به صورت انگلیسیش نوشتیم. و آخرش هم نوشتیم که ایرانیایی که توی کالیفرنیا زندگی میکنن. دیگه الان برامون شاممون رو آوردن. قراره تو خونه جنگلیمون بخوری. هلو. دیگه تا نوشتمون تموم شد برامون غذامون رو آماده کردن رسوندن. حسین چی گرفتی؟ من غذای مخصوص هایدات بالیشو گرفتم. مثل اینکه 2 تا سیخ مرغ داره و مرغ کاری این طرف با سبزیجات و این برم که کازوه، یعنی بادام زمینی و سیب زمینی تو با یه سری سالاد. این همونیه که دیروز خوردی یا خوشت اومد؟ آره احتمالش زیاده. منم سوپ حالت نودلشو گرفتم که با مرغ و دوباره تخم مرغ پزه و آره دیگه حالا سس تند و گوجه و اینجور چیزا هم داره. بعد غذایمون رو توی این طبیعت زیبا وسط جنگل. آقا این اودامون که برامون گذاشته چقدر بوی خوبی میده. بوی کپل میده که توی در واقع اود خیلی محلی تو طولوم استفاده میکنن. خیلی خوش بود. بعد نگاه کنین حتی قاشقاش هم داخل برگ پیچیده بود با یه خلال دندون کوچولو. دیگه دستمال هم استفاده نکردن. عجب بویی. قشنگ وسط جنگلی همچین بویی فارغ العاده است. جای همگیتون خالی. صبح بخیر. ساعت 6:30 صبح و از ساعت 2-3 صبح تا الان دارم توی این فضای زیبا کار میکنم. برای که ولاگای قبلی رو ندیدین، من الان یه هفته است که هفته کاریم شروع شده. قبلش مرخصی و تعطیلات بودم که الان تمام شده و 3 هفته آخر این سفر آسیا رو مجبورم دورادور کار کنم و برای اینکه ساعتام با ساعت تیممون توی کالیفرنیا یکی باشه مجبورم از هولوش مثلا 2-3 صبح کار کنم تا مثلا 10 صبح. امروز توی این فضای زیبا نشستم دارم کار میکنم زیر این تاق چوبی بامبویی که این تختمون بالاشه. از این پله ها میرسی به تخت. نیکا هم هنوز خوابه. الان هم داره طلوع میشه توی این فضا. واقعا همین الان یه جلسه با تیممون داشتم دیگه. جلسه دقیقاً دم طلوع تموم شد. دیگه الان نیکا هم که میخواست موقع طلوع بیدار شه باید برم بیدارش کنم. خونمونو همین الان آوردن گذاشتن روی میز. نیکا هم مشغول ویدیو کار با بچه‌های الی. اینم از صبحونمون. منم دقیقاً همین چند دقیقه پیش کارم رو تمام کردم.
بساطو جمع کردم ببرم بذارم بالا و آخر هفتم از همین لحظه شروع میشه. باورم نمیشه که تونستم این هفته انقدر خوب کارامو پیش ببرم، با اون که این همه کمخوابی بود و هر روز از 2-3 صبح داشتم کار میکردم. واقعا کار رو با تمرکز انجام دادم. یعنی میگم این کاش که تو خونه خودمونم که بودیم تو حالت عادی هم انقدر با تمرکز کار میکردم که بتونم همیشه سریع کارامو تمام کنم و به کارهای دیگه برسم. ولی معمولا انقدر با تمرکز و بهینه و فشرده نمیشه کار کرد. ولی این هفته خیلی خوب بود. امیدوارم که این 2 هفته آینده هم به همین شکل خوب پیش بره. Headlights on the highway. If you only knew, being back here always makes me think of you. When the world is sleeping, please think of me. With the road lights coming back again, coming back to me. I remember. نگاه کن چه بامزن کارگرا تو مزرعه برنج، تو شالیزار برنج. این آقای الان اومد دنبالمون که ببرتمون رفتیم. خیلی هیجان داری. رفتینگ اینجا خیلی معروفه. چه شکلی؟ برای یکی از فعالیت‌های معروف شرق بالی رفتینگشه که نزدیک این سلاته که ما الان توشیم، شهر سلات. To drive me home. Now I drive alone. You and I, forever, forever, forever ago. This town's so quiet. This time of year, with the road ahead coming back again, coming back to me. I remember the long drives, the late nights in your car. I remember it all. Windows down, empty streets, you were all I used to know. You and I, forever, forever ago. When you used to drive me home. Now I اینجا کلی کمپانی مختلف رفتینگ دیدیم سر راه تو جاده. اینی که ما رو آورد اسمش از BMW. forever ago. نگاه کن چه بارونی گرفت همین الان. بعد وایستیم بارونه بند بیاد بعد بریم. وای خیلی خوبه. رفتم خودم رو خیس کردم. جریق نجاتامونو پوشیدیم، داریم از وسط این شالیزارای برنج رد میشیم میریم سمت رفتمون. 2 ساعت و نیم رفتینگ داریم. 2 ساعت و نیم. که این رفتینگ 2 ساعت و نیم با ناهار با ترانسپورتیشن از هایداوت شدش نفری 400,000 تا، یعنی $25. آره. رفتینگمون شروع شد. خیلی سیف بگیرین، رفتینگش خطرناکه. 4 تا ابستکل داریم، گفت 20 کیلومتر راه داریم و این 4 جایی که قراره بریم و حسابی حالت قشنگ رفتینگمون میپره هوا. گفتش که بهتون میگن چی کار بکنین و خلاصه یکم بهمون آموزش داد. 2 ساعت و نیم هم که راه داریم، یه جایی اون وسط هم یه ناهاری میخوریم و که بریم ببینیم که این رفتینگ توی بالی چطوره که اینقدر معروفه. شما چطور؟ تا حالا رفتین؟ باهر اینجا خونه‌های کلبه‌ای کوچولو هم داره کنارش. رفتینگ این بالی که انقدر بگم معروفه الکی نیست، خیلی خوشگله. خب باید پارو بزنیم الان. آقا یه سری جا
زیاد بود شدتش که مثلا تو فیلم برداری کنیم. خیلی خوبه. آره من قشنگ دوربین دیگه انداختم و صفر چسبیده بودم به قایق. رفتینگش خیلی خفنه. خفنی رفت. دیگه پیاده شدیم دوستمون. یه سری جاها اینجا خطرناک میشه و ما باید حتما قسمت‌ها رو پیاده بریم. قایقه کو؟ قایقه رو همجوری ول کرد به امان خدا خودش بیاد. نگاه کن. نگاه کن اینجا میافتاد پایین اگه باش میومدیم. الان قایقه رفتن اینجا وایستادن. این برم پله ساختن که بتونی بیای پایین و به مسیر ادامه بدیم. اونوی عجب ادونچریه. طرف چه صخره نوردی میکنه با این تیوبه. آدرنالین خدایی باید یه دونه از این هدبندا برای گوپرو میگرفتیم که قشنگ فیلم بگیریم از جاهای خطرناکش. موجو ببین، امواجو ببین. شانه آبشار بامزه اونجا. فکر کنم آبشار علکیه به خاطر بارون تشکیل شده. رفتیم رو سنگ. نیفتی. از باش میریم. اینجا باید بریم زیر وگرنه گردنمون رو میزنیم. رفتم پایین واسه خوابید. میخواست آبشاره رو حسابی حسش کنیم از نزدیک. یس کمون تو آبشاره. خدای کارو رو علکی برای نمایش فقط بهمون دادن. مثلا همه همین صفر گرفتن فقط نمیدونم. برای روز مبادا داده فکر کنم شاید کمکمون یه جا لازم داشته باشه. یا واقعا اندونزی پیشی گرفت از ویتنام سفرهای یعنی جنوب شرق آسیا. هاپو نگرفت؟ پیشی؟ هاپو نگرفت پیشی گرفت. نزدیک بودا نزدیک بود. داشتم با آغوش باز میپردم تو سنگا و سنگا. یارو با زانو رفت تو کمر من. تو همون پایین بمون. ولی نه یاد
این تیکش چقدر ترسناک بود. Sorry. قشنگ طبیعتش زده رو دست تمام طبیعت قشنگی که من تا حالا تو زندگی دیدم. اینجا قایقا رو پارک کردن که بریم بغل این آبشار معروفه، آبشار وسط راه. از کجا فهمید ما برو داریم؟ آبجو هم میفروشن اینجا. کیف پولمون توی همین کیسه ضد آبیه که این آقای برامون آورده و در بیاریم باش آبجو بخریم. هلو بینتنگ یس. یه چیز جالب اینجا 3 تا رفتینگ هستیم. ازشون پرسیدیم اون رفتینگ از کجاست. یکی از رفتینگ از یمن اومده، یکی از رفتینگ از سوریه. مثلا همه از خاورمیانه ایم اینجا. یه گروه کره‌ای هم بود البته ولی نمیدونم الان کجا ان. اونا عقبه، خیلی عقبه. ولی اینا همه عربی حرف می‌زنن با هم، ما نمی‌دونیم. بعد تو مدرسه به درسامون بیشتر دقت می‌کردیم. راهنمایی درس می‌دادن. آره راست میگی. من میخوام از تو آب برم اون بر. زیرش پر سنگای پر فراز و نشیب سنگه. آدم خیلی باید با احتیاط بره. پایین آبه میزنه از پشت فشاره میده زودتر بری. کلمه‌ای که ما میتونستیم با اینا صحبت کنیم انگلیسی بلدن رو که عربی هم باشه عمیق بود. خانمه یه با برگشت گفت عمیق همین دیگه من اینو فهمیدم. پس ما هم میتونیم بایستیم. اینجا یه دوش اجباری داره، قراره از زیرش رد شیم. آره دوش طبیعی ساخت خدا. یکی از جالب ترین آبشارهایی بود که تجربه کرده بودم.
گفتش که قراره 4 متر پچیم پایین. منم قراره فیلم بگیرم. امیدوارم همه چی اوکی پیش بره. گفتش پاهاتون رو بزنین اینجا، بعد موقعی که داشت میافتاد اینجوری بخوابین عقب. خیلی ترسناکه این پیکه. چطوری تو؟ Hey, how was it? این دیگه قایقو دارن میکشونن. دوباره قراره بیافتیم. We're gonna drop again? One more time? آره. چرا از اون سخت‌تره نیومدین؟ تیم یمن. حالا تیم سوریه. خوش به حالشون، کاش اونا هم از ما یه همچین ویدیویی گرفته بودن. اینم تپه‌های برنجی طبیعی توی روستا. چقدر زیبا، چقدر درختاش خوشگله. می‌بینی یه سری درخت سفید از وسط این سبزی‌ها در اومده. حالا ما رو آوردن رستوران BMW و دیگه اینجا قراره ناهار رو بوفه بخوریم که تو پکیج $25 که با رفتینگ بودش شامل این ناهار میشد. چه عکس خفنیه، کاش از این عکس‌ها داشتیم ولی ما. این از آن پلو داره، ماکارونی داره، سوپ، کلی خورش داره و دونوس. آره خیلی خوبه. بعد از رفتیم اومدیم توی این جکوزی هتل هاید اوت که دیگه یکم ریلکس کنیم و با موزیک خیلی آروم و آرامش بخش از صدای رودخونه و این موزیک آروم لذت ببرید. جای همگیتون خالی.
رسیدیم به روز آخرمون در شرق جزیره بالی و خدافظی با این ویلای بامبویی خوشگلمون. چقدر من خوشحالم که امروز صبح دیگه لازم نبود بشنم کار کنم تا نصف شب تا صبح، چون که الان اینجا یک شنبه است که تو آمریکا شنبه است و تعطیله دیگه. از صبح که پا شدیم همینجوری داریم ایده های عکاسی و فیلم برداری میزنیم. اگه دوست دارین نتیجه این عکس و فیلم های خلاقانه رو ببینین تو این پیج اینستامون رو دنبال کنید. اینم از لحظات آخرمون در این ویلای زیبا. حالا میخوام یه تور داخل این ویلا رو هم بهتون توی روز و روشنایی نشون بدیم که ببینید چقدر ویلای خوشگلی ساختن وسط این جنگل سرسبز بارونی. صبحونمون اومد با چنگال روی هوا، نگاه چنگال فضایی برامون خیلی جالبه. با فسکی خلالندون یا چوب بستنی حرکت رو زدن، ولی اصلا جالبه. اصلا فکرشو نمی‌کردم که یه همچین صبحونه ای رو امروز بخوایم بخوریم. البته این ظرف حسینه، یه ظرف جادویی با چنگال جادویی. خوشت اومد؟ آره چنگاله اصلا انگار یه جادوگری رو اینجوری رو هوا نگه داشته چنگال. ما الان فهمیدیم که با این هویجه و این چوبا این ماکارونی رو جادویی کرده بودن. جالب. حالا با این هتل کندو عسلی زیبامون خدافظی میکنیم، ولی میخوایم بریم یکی دیگه از اتاقای همین هتل رو ببینیم. اینجا هر کدوم از ویلاهاش یه سبک منحصر به فرد خودشو داره و ما گفتیم اگه یه اتاق خالی دیگه هم هست بذاریم ما بریم ببینیم که بتونیم به مخاطبمون هم نشون بدیم. یه چیز جالب، ما دیگه داریم میریم و تازه فهمیدیم که ما یه دونه گزیبو هم بغل رودخونه داشتیم که از داخل خونه میتونستیم بیایم بشینیم اینجا. یکی اینه بغل رودخونه است و یکی هم اون گزیبوه. تازه آبشار هم داره اونورش، آبشار کوچولو. این یکی ویلا اسمش هست لایت روم، مال ما بی هایو بود، این یکی لایت رومه. آره گفتیم بیایم بقیه ویلاهاشون هم بهتون نشون بدیم. این یکی خیلی کوچیک‌تره، دوبلکس هم نیستش، داخلش این شکلیه. بالاش سقفش خیلی خوشگله. با مزه است. همه ویلاهاش هم اصلا خوشگله و گوگلیه. اینم همومش خیلی جای باحالیه، نگاه کن. آره همومش هم همش طبیعتیه. اینجا دیگه استخر نداره، جکوزی یعنی، ولی به جاش هات تاپ داره این قسمت. از این تورا هم داره که روش بخوابی. روش و صدای رودخونه رو بشنوی. ایول. اینم خیلی حس و حال باحالی داره. ما همون موقع هم که می‌خواستیم انتخاب کنیم که تو کدوم ویلاش بمونیم اصلا گیج شده بودیم، انقدر که هر کدوم از اینا خوشگله. حالا بریم بعدی. آره به ما گفته بودن که هر کدوم می‌خوایم انتخاب کنیم، بعد ما هی عکس‌ها رو می‌شستیم می‌دیدیم، هی کنار هم می‌ذاشتیم، گفتیم خب این یکی تور داره روی رودخونه، نمیدونم اون یکی شبیه کندوی عسل. خیلی سخت بود ولی آخرش اون کندو عسل بیشتر از همه به دلمون نشست. آره البته که دوست داریم که نظر شما رو هم توی کامنت ها بدونیم بین این اسمایی که میگم، اونی که خودتون خیلی خوشتون اومد و توی کامنت ها بهمون بگین که ببینیم نظرهای شما چیه. حالا میخوایم بریم بعدی، کلبه بعدی، کلبه فالکون. فالکون هم به معنی شاهینه. خودشون اولین پیشنهادی که به ما دادن این ویلاشون بود، فالکون. بغل رودخونه نیست ولی یه دونه جکوزی مدلی داخل سنگ درست کردن. بعد اونجا یه دونه دریاچه ماهی داره، حوض ماهی. که حوض کوچولو. پر ماهی توشا که اینجا تازه آدم از توش اومدن بیرون، برای همین یکم نامرتبه، ولی ما بهشون گفتیم اگه اجازه بدن خودمونش اینجا هم بگیریم. این تختشه، خیلی تخت خوشگلی داره. اینجا تولد گرفتن، نگه هنوز بادکنک‌هاش هست. همتاب توری داره اینجا.
هم اون از این تابای چوبی هم این ورش داره. حالا یه توضیح کوچولو راجع به این خونه درختی که اینجا گرفتیم و کلا هتل‌های بالی می‌خواستم بدم. البته توی ولاگ قبلی بالی هم توضیح دادیم ولی اگه ندیدین خواستم اینجا تکرار کنم. کلا هتل‌های بالیمون رو ما از طریق همکاری با پیج اینستاگراممون گرفتیم. برخلاف اکثر کشورهایی که ما میریم و خودمون اونجا هتل‌ها رو پیدا می‌کنیم و می‌گیریم و هزینه‌اش رو پرداخت می‌کنیم، این قسمت بالی رو خواستیم همکاری کنیم چون همیشه می‌دیدیم که توی اینستاگرام چقدر بلاگرا میرن توی این هتل‌های خوشگل، توی این فضاهای رویایی میمونن، عکس و فیلم‌های خلاقانه می‌گیرن و ما هم همیشه دوست داشتیم که این تجربه رو داشته باشیم و بریم کلی عکس و فیلم‌های قشنگ بگیریم و به خاطر همین این قسمت از سفر رو استثناً اومدیم با هتل‌ها تماس گرفتیم که با همون همکاری کنن و همه جاهایی که بهشون پیشنهاد دادیم قبول کردن، کلی هم تحویل گرفتن. ولی برای کشورهای دیگه با اون که ما میتونستیم توی تمام این کشورهایی که تو این سفر آسیامون رفتیم از طریق همکاری با پیج اینستاگراممون هتل بگیریم، برامون واقعا منطقی نبود که بیایم وقت بذاریم این همه بهشون پیام بدیم، بعد حالا تازه بخوایم بیایم پست و استوریای تبلیغاتی درست کنیم به جای اینکه پست و استوریامون آموزشی باشه یا چیزای جذاب اون کشور نشون بدیم. برای ما این کار منطقی نبود تو کشورهای دیگه و به خاطر همین این کار نکردیم. ولی بالی خیلی استثنایی، اصلا معروفه به همین چیزاش، واسه همین اینجا رو اومدیم و همکاری کردیم. امیدوارم که شما هم از دیدن این هتل‌های زیبا لذت برده باشید. این بود از این سه تا ویلای هایدات بالی. یه ویلای دیگه هم بودش که دیگه اونو چون پر بود نتونستیم فیلم بگیریم، اما توی کامنت ها حتما برام بنویسین کدوم از این سه تا ویلا رو شما بودین انتخاب می‌کردیم. و دیگه حالا داریم برمیگردیم بریم سمت شمال جزیره بالی به اسم موندوک. الان اومدیم اینجا، بهش میگن دروازه بهشت، تو نقطه شرقی بالیه. باید حتما با این اتوبوسه بریم بالا. نفری 45,000 پول بلیت بالا رفتنشو دادیم با اتوبوس. بعد ما اومدیم اینجا، گفتن 2 ساعت بعد توی صف تازه اونجا وایسین که بتونین این عکس‌ها رو بگیرید. ببینید یه همچین عکسی که ما بخوایم بگیریم انقدر اینجا معروف شده که فکر کنم میگن هر زمانی که بیای 2 ساعت صف بعد وایسی و کاری هم ندارم. 5 صبح بیای، حالا 5 صبح شاید مثلا کمتر، ولی دیگه روشن چه مثلا وسط روز بیای و اینا. تازه بالا هم بریم برای اینکه عکس بخوایم بگیریم دوباره بعد 55,000 تا بدیم نفری. یعنی چقدر؟ برای 45,000 که برای اتوبوس دادیم $3 میشه، 55,000 حدوداً $4 میشه. یعنی در کل $7 نفری شارژمون میکنن که بریم اونجا. تازه دستشویی هم اینجا همش پولیه. یعنی قشنگ این مدل جای مثلا خیلی توریستیکه دیگه، همه میخوان بریزن سرت و سر هر تک تک چیزایی که مثلا راه میری هم ازت پول بگیرن. اینجا اونجاست. ما به تور لیدرمون گفتیم ما بریم اینو، بعد تور لیدرمون هم گفتش که آره میخوایم بریم، این دیگه اکتیویتی که همه میان دیگه، همه وای نیستن براش. گفتم خب ما جای دیگه ای نیستش، از دست نمیدین جای دیگه رو، کل روزمون رو میگیره. گفتش که نه هیچ جا به قشنگی اینجا نیست، اینو حتما باید بریم. یه کوه آتش فشانی رو داریم و نمیدونم یکی از نمادین ترین نقاط بالیه و حالا ما بالا باز بیشتر اینجا از یه سربالایی دیگه باید پیاده بریم. اتوبوس ما رو تا بالا نبرد، دوباره اینجا پیاده کرده که مغازه ها و رستوران ها هم بتونیم دوباره خرج کنیم و پول بریزیم. بعدم مجبورمون هم کرد که دامن بپوشیم. گفتش حتی اگه با شلوار بلندم می اومدین باز باید دامن رو میپوشیدی، چون برای اینکه لباست محلی باشه براشون خیلی مهمه. تازه گفتش که ما
بخوای بگیری که پیاده نری دوباره باید پول بدی. خلاصه همه جوره میخوام بدوشن. من لباس داد گفت چون تاپ پوشیدی ولی دامنه رو همه باید بپوشن. واو چه منظره ایه. حالا ما این همه قرار صبر کنیم یا نگاه ابر با چه سرعتی داره میره اون طرف. میبینی الان کل آسمون رو کامل نگیره. چه میدونم. خیلی خب بریم حالا ببینیم چقدر بعد راه بریم. ولی باحاله، همین مسیرش حالت روستایی داره. آره. خیلی دامنه خانمم خوشگله. میوه ستاره‌ای. سکسوما. چقدر قشنگه معبدش. همه اینا نشستن منتظرن فقط به خاطر این دروازه. این دروازه ببینید چی داره که این همه آدم منتظره. تازه الان منظره کوه هم نمیشه دید انقدر ابریه. دیدی کوه مشخص نیست اصلا. کوهه؟ آره. چقدر حیف. اشکال نداره. حالا اومدیم یه جایی که نزدیک همون محل عکاسی اصلیه است، نزدیک اون دروازه بهشت است، ولی چون که صف داره همینجوری کلی از این چشم‌اندازهای مختلف گذاشتن با موقعیت‌های عکاسی خیلی باحال که باز دوباره پول اضافه میگیرن که بتونی بیای اینجا عکسای قشنگ بگیری. همین الان یه بارون خفن گرفت. حالا باید بودیم که تا این بارونه یکم قطع بشه. Thank you. Suksuma. هم سوژه عکاسی بعدیمون تو قایق پرنده توی آسمون. ابرا دوباره یکم رفتن کنار، ما تونستیم این صحنه زیبا رو ببینیم. خوشگله لامصب. میزی سرسبز. هیچکی تحویلش نگرفته. یه نفر هم اینجا آدم نیومده عکس بگیره. ولی بامزه است. این فکر کنم بالای همون چیزه است. از اون پله هایی که ما توش داشتیم راه میرفتیم بیای بالا میرسی به این دروازه ها. بالاخره نوبتمون شد که ما هم بریم و اینجا عکس بگیریم. این آقا الان اون طرف قراره با گوشی خودمون از همون عکس بگیره. 2 ساعت منتظر بودیم که با این بتونیم عکس بگیریم. این هم منظره پشتشه که تو عکس نمیافته. آره دیگه بالاخره اینم تموم شد. نفر بعدی سریع رفت.
شما. این دروازه‌ای که معروف شده به دروازه بهشت، اگه نگاه کنین این معماری معروف سردرهای بالی رو داره که در سر تا سر جزیره تو همه معبدات دیده میشه، ولی این یکی حدوداً 1000 سال پیش ساخته شده، به خاطر همین انقدر معروفه و اسم دروازه بهشت به خاطر همینه که پشتش قشنگ احساس میکنی که داری میری وارد یه دنیای دیگه میشی. و کل این مجموعه معبدای اینجا و مثلا این یکی از معبداش این همین بالاه، این مجموعه معبد قرن هفتم ساخته شده، یعنی حدوداً 1400 سال پیش. ولی خب حالا معلوم نیست که دقیقاً کدوم ساختموناش جدیدتره کدوماش قدیمی‌تره، ولی مجموعش 1400 سال پیش ساخته شده. این یکی یه ذره جدیدتره ولی باز حدوداً 1000 سال پیش ساخته شده. توی سال 2013-14 اینا یک مرتبه منفجر شده، چون که توی اینستاگرام و اینا همینجوری عکساش پخش شده و آروم آروم تبدیل شده به یکی از توریستی ترین نقاط اندونزی و به خاطر همینه که 2 ساعت باید تو صف وایسی تا بتونی باش عکس بگیری. ولی قبل مثلا سال 2013-14 اصلا اینجوری نبوده، فقط اونایی که می‌خواستن دعا کنن بیشتر میومدن توی این قسمت از کشور. الانم اینجا حسابی مه شده، اصلا اون ورش دیگه دیده نمیشه، وگرنه اون ورش قشنگ منظره یه کوه زیبا داره. آره، یه آتشفشان غیر فعال خیلی معروف. آره. حالا اومدیم اینجا قسمت پایینی پله‌ها ببینیم چه خبره. نگاش کن. خوبه، از اینجا هم قشنگه. اینجا سردرم داره، پله هم داره، خیلی خوشگله. حیف که اون کوهه اون پشت معلوم نیست. اون برم میشه رفت. بیا بریم. آره. نه ببین چقدر معبد هست توی این مجموعه. همینجوری پر معبدهای مختلفه و خیلی قدمت داره. نگاه بازم همینجوری معبد میبینیم توی این مجموعه. در کل 9 تا معبد داره اینجا. میگم طرف که اینجا کار میکرد خیلی هم بهش انعام میدادن. اون چه پولی در میاره اونجا که میگه نیک دوز اینجا. آره. داریم شرق جزیره رو ترک میکنیم، از یه جاده ساحلی میخوایم بریم سمت شمال شهر موندوک. یه نکته دیگه راجع به شرق که باید بگم اینه که اینجا یه دونه اسکله و یه ساحل هست به اسم پادونگ بی که از اونجا هم میشه قایق گرفت رفت سمت گیلی. اگر که اون ولاگ گیلی رو ندیدیم پیشنهاد میکنم ببینیم، ولی ما از سمت جنوب جزیره رفتیم اونجا، از سمت شرقش نزدیکتره. خیلی از اونجا میرن و همچنین پادونگ بی یه سری ساحل داره که برای اسنورکل خیلی قشنگه. ما دیگه اون طرفا نرفتیم به خاطر اینکه اسنورکل و غواصی سطحی اونو توی نوسا پنیدا و گیلی انجام دادیم. از یه کوه خیلی قشنگ هم اینجا داره که یه کوه آتشفشانیه، خیلی این کوه رو میرن هایک میکنن، 1.5 ساعت هایک داره که ما اونم دیگه نرفتیم چون دیگه فعال نیست. من خب ترجیح دادم دیگه چون شبیهش و کشورهای دیگه دیدم خیلی شبیه به اینو تو کاستاریکا دیدیم، برای همین دیگه گفتیم بریم جاهای جدیدتری که متفاوت و دیگه مخصوص اینجاست ببینیم. ولی اگه شما دوست دارین این تجربه ها رو توی بالی داشته باشین، خواستیم اینا هم بگیم که این قسمت هم هست. در ضمن اسم این کوه آتشفشانی معروفی که خیلی ها میرن هایک میکنن اسمش هست کینتامانی که در واقع قبلا آتشفشان فعال بوده و الان یه چند وقتیه که از فعالیت ایستاده. آره. خیلی سرسبز و قشنگ طبیعتش. هوا هم اگه صاف بود از خود این دروازه بهشت هم میشد یکم دیدش که دیگه برای ما خودش رو نکرد. از اینجا رفتیم سمت شمال جزیره بالی که معروفه به منطقه آبشارهای بالی و چون که توی ارتفاعاته هواش خیلی خنک‌تر از نقاط دیگه جزیره بالیه. میشه گفت که این منطقه شمال زیباترین و سرسبزترین طبیعت‌های جزیره رو هم داره. توی ولاگ بعد با ما همراه باشید که آخرین قسمت ماجراهای بالی رو هم با ما تجربه کنید.